بگشای غربتم را بعد از وفات تو بنگر بگشای غربتم را بعد از وفات تو بنگر که از آتش درونم دود از کفن براید دود از کفن براید دست از طلب ندارم تا کام من براید تا کام من براید یا جان رسد به جانان یا جان ز تن براید یا جان ز تن براید یا جان رسد به جانان یا جان ز تن براید دست از طلب ندارم سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جای که هستین جور خوب صحت و سلامت باشین و از شما بسیار تشکر میکنم از اینکه ویدیو رو بردیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز می باشه که این ویدیو به انتخاب یکی از دوست ما آماده میشه. دوستای عزیز، شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر حمایتتان از این کانال. لطفاً لایک و سابسکرایب و کامنت فراموش نکنین دوستای عزیز. و یک تشکری بسیار خاص دارم از دوستای ما که از مدرسای شخصی و فردی میگیرن. شما هم دوستای عزیز اگر شما میخواین همراه ما بپیوندین و درسای شخصی و فردی داشته باشین، میتونین که از طریق مسنجر و یا از طریق کامنت ها به زیر ویدیوها شما با ما کامنت بگذارین و ما میتونیم با هم دیگه صحبت کنیم و ساعت‌های درسی رو منیج کنیم. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. دست از طلب ندارم تا کام من براید. آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز که شعرش حافظ شیرازی می باشه و کمپوزیشنش من نمیفهم که کی آماده کرده، شاید خودش آماده کرده باشه، ولی شما اگر میفهمین دوستای عزیز لطفاً ما را همچنان در جریان بگذارین. این آهنگ بسیار زیبا دوستای عزیز. مشکل است که ما بگویم در کدام اسکیل جور شده. به نظر من خود احمد ظاهر عزیز دی امپرووایزیشن کرده و یک ملودی را جور کرده. امپرووایزیشن چی است؟ یک اصطلاحی است که در موسیقی استفاده میشه و یعنی که ابتکار کرده و از ماینر اسکیل و میجر اسکیل استفاده کرده و یک ابتکار جدید کرده به نظر احمد ظاهر و اینمی کمپوزیشن جور کرده. ما نمیتونیم که برازی، ما خودم حداقل نفهمیدم، من نتونستم که یک اسکیل برازی آهنگ مشخص بسازم. میریم و دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. خب دوستای عزیز، من میخوایم ایره از سی بخونم. البته در این آهنگ دوستای عزیز اردو گیم استفاده شده و اردو نیم دوستای عزیز استفاده شده و تنها ده کوملش استفاده شده، یعنی شد ده استفاده نشده. دیگه نوتای شد و یا نوتای طبیعی می باشه دوستای عزیز. آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه و آهنگ از سه شروع میشه دوستای عزیز. دست از طلب ندارم تا جان من براید تا جان من براید یا جان رسد به جانان یا جان ز تن براید
یا جان ز تن برآید، یا جان رسد به جانان، یا جان ز تن برآید، دست از طلب ندارد. دوستای عزیز، ای آستایی آهنگ بود و یا همون کورس بود. مایل ایره امرا یک انگشت نشان میدم. گفتم که از سه شروع میشه آستایی. دست از طلب ندارم تا کام من برآید، تا کام من برآید، یا جان رسد به جانان، یا جان ز تن برآید، دست از طلب ندارم. آهنگ دینمی سی میجر کورد استارت میشه دوباره. میلودی آهنگ خود از نمی آهنگ استفاده شده، یعنی که اینه در بعد از میلودی آهنگ دمی سی میجر کورد استارت میشه، ولی سکند انورژن، یعنی اصلا اینمی اینه ترس اینی هسته، اما سکند انورژن یعنی سا و گه دو تا نوت، سکند یعنی دو تا نوت از این جمعه ده آی اکتف اینه تر. اینمی هم در حقیقت سی میجر کورد هسته و انتره آهنگ از پش رو میشه. دوستای عزیز، بکشای، شما میبینید دوستای عزیز که اینجا شد نی استفاده شده. بکشای تربتم را بعد از وفات تو بنگر، بکشای تربتم را دود از کفن برآید، دود از کفن برآید، دست از طلب ندارد. خب حالا ما ایرم را یک انگشت کار میکنم. بعد از ملودی گفتیم که این سی سکند انورژن سی میجر کورد انتر میگیریم، کورده آهنگ از پش رو میشه. بکشای تربتم را بعد از وفات تو بنگر، که از آتش درونم دود از کفن برآید، دود از کفن برآید، دست از طلب ندارم. که آهنگ باز دوباره هم تو جریان دارم. دوست عزیز، ریتم از این آهنگ والتس می باشه، یعنی
3/4 تایم سیگنیچر است، یعنی میگه 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. میریم و در والس در تمپوی 20 در اپلیکیشن دوست ما که میشه بر شما گفتیم این ما تمرین میکنیم. دست از طلب ندارم تا کام من برایم، تا کام من برایم، یا جان رسد به جانان، یا جان ز تن برایم، یا جان ز تن برایم، یا جان رسد به جانان، یا جان از تن برایم. دست از طلب ندارم. بگشای تربتم را بعد از وفات تو بنگر، بگشای تربتم را بعد از وفات تو بنگر، که از آتش دست از طلب ندارم تا جان من برایم، تا جان